الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، فما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. تقبل الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. خب آیه که خونده شد زیرش معناشو من میخونم. خدا بر آن نیست که مؤمنان را بر این حال که شما هستید رها سازد تا آن که پرید را از پاک جدا کند، و خدا بر آن نیست که شما را بر غیب آگاه سازد، ولیکن خدا از فرستادگان خود هر که را خواهد برمیگزیند. بنابراین به خدا و رسولانش ایمان بیاورید، و اگر ایمان بیاورید و پرهیزکاری کنید پاداش بزرگی خواهید داشت. آیه جوری هستش که من چشمم به آیه میخوره، یعنی مطلبی خیلی وحشتی. اینو همه قرآن عظمت خودش داره. بفرماید که ما کان الله، کانه به چیزی میگن که ادامه دار هستش، عادت رو میگن کانه، یعنی سیستم خدا اینجور نیست. ما کانه یعنی همیشه همیشه همینجوریه. خدا اینجوری نیستش که لیدر المؤمنین الا ما انتم علیه، همچون که داره میگذره. حالا مثلا ما انشاءالله مؤمنیم هممون، خب باشه مؤمن باشیم، ولی او دائما داره امتحان میکنه. یه وقتی کار به خباست میکشه و طیب فلان، یعنی واجب حرام، و دونه دونه میاد میره میاد میره. اینجور نیستش که بگم ما کارمون تمامه، نه اینطور نیست. پیغمبر فرمود یا علی چه میکنی اون روزی که محاسنت به خون سرت رنگین میشه و اشقای امت، اشقل آخرین که از اشغال اولین هم بدتر بوده، ابن مرجم شمشیر به سرت میزنه که موجب مرگم شده دیگه، موجب شهادت، چه میکنه اون روز؟ فرمودن اعلا سلامتن فی دینی، او کار من که اون روز دارم میکنم درسته، اون حال نماز و اون حال و این که اون مخالفه و من اینجوری اینا. ما ببینید چیز پیش خورده ای هست علی نداره. یا به کسی خدا گفته باشه که تو اهل بهشتی، نه بله بمیره درست باشه کارش اهل بهشته، ولی دائما اینها در حال چی ممکنه رفوزه بشه برگرده، یا آدم بد خوب بشه، آدم خوب بد بشه، حتی یمیز الخبیث من الطیب. یه مواظبت دائمی تا هستیم. شما ماشین سوار میشید میرید مثلا قمو برمیارید، ببینید تا میرید تا برمیگردید، تا وقتی ماشین نیومده تو خونه پارک بشه که نیومدی پایین، این در خطر است. این سابقا مثلا 30-40 سال پیش من قدیمه میرفتن آلمان ماشین میخریدن، دولت اون وقت اجازه می سوار میشدن از آلمان هم تا ایران پیاده میمدن، اون وقت اینجا میرفختن درآمدی داشته، حالا با مالیات شوشی، ولی خب ماشین رو بس سالم میان بردن چون میخواستن برفوشن. میگفتش که آمد در زد ماشین رو آورده بود که بیارد خونه، داشت میخندید گفت تا سر کوچه خودمون سالم آوردن، سر کوچه موتوری زد این شیشه رو شکست. یعنی از آلمان تا سر کوچه سالم آورده، اینجا خب شیشه شکست، دیگه مشکل شروع میشه. ببین اینطوره، چون همه جا این خطر هستش، بعد هی حفظ کنیم حفظ کنیم، خطرات هست دیگه. ما کان الله، خدا ول کن نیست، لیزر المؤمنین که آمده یک کار نکشه، کار ندارم دائما کار داره،
هی واجبات پیش میاد، محرمات پیش میاد، هم تو هی باید تکلیف انجام بده، تکلیف انجام بده و معلوم کنه من درستم غلطم اینا هستش. ما کان الله لیطلعکم علی الغیب، اینجوری بشه که مثلا من خیالم راحت بشه که مثلا فرض بهشتی هم، نه بهشتی هستی چه، امتحانات تا آخر هستش. پیغمبر به امام حسین فرمود، فرمود تو در راه خدا شهید میشی. حرفای پیغمبر حرفای خود خداست، چون ایشون وحی بهش میشه که حرف میزنه، بدون وحی حرف نمیزنه. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، مثل که خدا داره به امام حسین حرف میزنه که تو شهید میشی و اون کسی که سر تو رو میبره شهیدت میکنه، پوزش، چونه رو میگم پوزه، چون پوزه سگه و موهای بدنش چون موی خوکه دیگه. حالا باید خوک رو نگاه کنی، موهاش رو حواسون باشه چه قیافه‌ای، سالا درشتی ریزی اینا انبوهش، بعضی ها چونه هاشون چیز باریک میشه. امام حسین تو گودی قتلگاه ها در وقت بودن داشت هم تو میزدن ضربه میزدن چی میزدن چی میزدن. یه وقتی که شمر اومد، که اومد رو سینه که خواست دیگه سر ببره، یه نگاه کردید، بله همونه که جدش گفته، از شدت خوشحالی خندید، خنده با صدا. ما هم مثل من همش دنبال داریم که هی راحت باشیم و هی چیزی نشه و هی مثلا روزم که میگیریم هی مغرب بشه و چیزی بخوریم و حالا بخوابیم و. نه، امام حسین دنبال خوراک و خواب اینه، دنبال اون درجات بهشت، دنبال بندگیست. همینو میخواست که این که جدش گفته، یعنی خدا گفته بشه، دید الان شهیدیست که خدا گفته، این همونه، دنبال شهادت میکرده. ببینید شما بچهتون رو گم کرده الان 17 روزه، پدر صاحبتم در اومده، یه هم میبینی بچهت مثلا اینجاست، با تمام خستگی خوشحال میشی که بچه تو دیدیم، ممکنه مثلا بخندی از خم. امام حسین دنبال بندگیه. بله، این هم چه حالتی، ببینید چه مطلب. راوی روایت کرده که در کربلا هرچه امام حسین نزدیک میشد به شهادت، حدود نزدیک 5 بعد از ظهر شهید شده، چون طول کشید جنگ ها و تا آخره تنها شد و بعد همه حالتی که در اون میدیدن خیلی حالت شاد عجیبی بود، هی خوشحالتر میدید داره بندگی میکنه، داره بندگی هاشو میکنه. ببینیم اون واسه کلاس دیگری داره، ما توی کلاس دیگه ایم، ما این مقام بخوابیم و چیزی نشه و اینجا اونو بخارونیم، ما دنبال تنبلی هستیم، ما رو بدم کن، اونا کسای دیگه هستن، اونا دنبال بندگی هستن، دنبال موفقیت ها هستن، دنبال گرفتن هستن. عبدالله عباس سنش 6 سال از امام حسین بزرگتره. این حالا بعد مطالبی حالا اجتماعی باید باشیم، مثلا چی میوانم بود میکرد، من تو بنی هاشم مثلا رئیسم، حالا سندش بالا، این تو مکه بودش، امام حسین رفته بوده مکه دیگه، چون تو مدینه میخواستن بکشند ایشون رفته مکه و اینا. یه وقت خبردار شد که حسین ابن علی نرفته برای کار حج، رفته که بره عراق. اول به عجله رفت پلو حاکم مکه، چی بودن با هم ارتباط، گفت اینطور شده و یه امان نامه برای حسین بنویس تو مکه در امانه، گرفت ازش. به عجله اومدش تو بیابون، رسید به امام حسین، دیگه نزدیک غروب شده بود، داشت آفتاب غروب که آقا چرا رفتی، چرا میری، این نامه های کوفیا رو ول کن، اینا با پدرت همینجوری کردن، با برادرت همینجوری کردن، اونجا چیزی نیست، بیا من امان نامه برات گرفتم تو مکه در امنی، چرا اینجا میرم. عبدالله عباس همه حرفا رو بلد بود، اونجا آدم هم متوجه بود، هم باید جوابی داده باشه که بشه که جواب براش باشه. فرمود عبدالله اگر جدم رسول خدا رو ببینی که به من داره دستور میده من به عراق برم، چه میکنی؟
این نگاه که الان سال 60 هجری 50 سال پیش علی بن ابی طالب جنازه رو لخاک کرده. بله عبدالعباس 13 سالش بود اون وقت، ولی پیغمبر دیده بود. چجوری ببینم جد تو این بیابون کجا چی اینا؟ آقا اشاره کرد با دستش به افق. افق اونجوری میگن که آسمان به زمین میرسه، از دور اونجوری اجام خیلی میکنه، یه جا آسمان به زمین، اینجا افق اونجوری کرد. امس پرده رفت کنار، دید پیغمبر اکرم واسده، خیلی واضح علی ابن ابی طالب هم واسده، علی صحبت پیغمبر خالی بود، علی اونم بود، حضرت امام حسن هم واسده، حمزه هم واسده، جعفر طیار هم واسده، حالا اونا که حرف پیغمبر فرمود پسرم حسین، خدا درجه ای در بهشت برای تو در نظر گرفته که هرگز به اون درجه نمیرسی. شوخی نداره خود، مگر بری عراق زیر لاحاف و آروغ زدن درجه توش نیست، کار باید بکنه آدم، بری عراق تیکباره بشی تا با این وقت پول بدم به درد دین من بخوره به محمد. خیلی تعجب کرد، بعد محو شدش، اون فقط واسه به گریه کردن و راشو کشید رفتش. ببین باید به عراق برید. اینجا راست در این مطالب نیست. حالا برگردیم، ما کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم علی. بعضا غافل میشیم که آقا هنوز دنیایی داریم امتحان میریم، تو جاده داریم میری، یادت میره که اینجا جاده است، اینجا محل خطره، اینجا محل تریلی و تصادفه، اینجا محل مرگ و میره، ممکنه ده قدم دیگه نه خودت باشه نه ماشینت، یادت نره، مواظب باید باشی، یه ذره غفلت کنی خدا حافظ شما، دنیا تا دنیاست، جهنم پشتشه، بهش و تمام نشده کار، تکالیف میاد، دستورات میاد، چه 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 خدا اصلا کارش این نیست که رها کنه، اگه تمام شده بود که میبرده، اصلا امتحان تمام بشه میبره خدا دیگه، بس معلوم تمام نشده که الان بعد هی امتحان بدیم و از معلوم بشه تا تشکی میشه خبیث کیه طیب کیه، کی موفقه که رفوزه هست کی چی کی چی. اون اعمال متفاوت هم هستش. الان شما نماز میخونی، بسیار یه فیلمی از نمازت خودت بگیر، اون اطلاعات ذهنیت هم که داری بنویس که من الان نماز اینجور میشناسم، اینجوری میخونم، اینجا رو میفهمم. یه فیلم بذاری کناری، برو یه 10 سالی درس بخون، درس دینی، فقه و اینا و اینا، قرآن و اینا، خصوصا مسائل نماز و چه و اینا. بعد 10 سال میبینه این نمازه با نماز 10 سال پیش فرق کرد، اطلاعات جدید، وجود فرق کرد، قصدش فرق کرد، فکرت فرق کرد، دانشت، بینشت، افکارت با نماز دید، این با اون فرق میکنه. بله خب تو رشد شده دیگه، رشد کردی، اینا فرق میکنه. ممکنه این آقا در نماز میخونه 50 تا مسئله تو نماز گرفتارش شده، هیچ در هر کرد و رفت، تو مثلا 5 تام گرفتار نشدی. آخه اطلاعات که بیشتر باشه گرفتاری بیشتره، اطلاعات فراوان، هی این ور اون ور اون ور اون ور اون ور، یه همچین مسائل. ببینید همین هم هست، خدا میخواد رشد بکنی، جلو بری، کاملتر بشی، کلاس کارت بالا بره، بندگیات بالا بره، اینا هم هستش. مطلب دیگه این هستش که ماها عیب داریم، عیب خیلی داریم، یه سری عیبا ظاهره مثلا دروغ میگم، یه سری عیبا باطنه مثلا متکبریم، حسودیم، بخیلیم و و، اینهایی باید درست بشه، اینا باید اصلاح بشه. یو نری عالم آخرت با این حالت ها، با این حالت بریم پدر شما بچه در اومده است. آخر سوره طه رو بیارید، من که باز کردم که سوره طه اومده، اون آخری هم که من بگم الان جاشم بگم براتون، میفرماد که بله من سرایه رو میخونم تا شما پیداش کنم، و من یعت ربهو مجرمن
یه آیه اینه و من یأت ربه مؤمنن. این لحظه رفتن به آخرت لحظه است برای خودش، همین اواخر تا هاست دو من نه اونم ششم به آیه به خود سده سده 321 چشم. بله نگاه کنید جایی که نوشته و من یأت ربه مجرمن و من یأت ربه مؤمنن، پلو هم هم هست این آیات دو تا هست. چه 74 رو بیاریم. بله بله همون درست صفحه 316 چهار خط به آخر صفحه. انهو یعنی به درستی که شأن چنین است، یعنی داستان از این قرار. من یأت ربه مجرمن، اگه الان که داره میره پلو خدا مجرم باشه. مجرمه چیه؟ این بنده خدا که رفته دزدی بکنه، امروز یه رفع موتور دزدی رو گرفتنش با موتور تو کلانتری، همش اسم اینه که اون دزد رو ببرید اونجا. این دزد بابا این دو ساعت دزد شده نبود قبلش، خب شده هم دزدی. یه روز پر روز دروغی گفته، حالا چه اون هم این دروغه رو بیاریدش. خدا به داد اون برسه اگه پرونده منو باز کنن، مگه هیچ گناهی توش نباشه؟ اگه انا 40 تا جرم برای من هست، به نامحرم نگاه کنه، دروغگوه، غیبت کنه، بی نمازه، نماز قضا داره، روزه چیچی، خمس نداده، نم چیچی نبیا، جرم دیگه جرم که تو پرونده است. جرم رو بعد توبه کرد، تمام کرد، صافش کرد، تا نباشه دیگه اون جرم. شما به این بقالی بدهکاری تا نری ندی تصفیه نکنی، این برخ بدهکاری دیگه. اگه در حالی که پلو خدا میریم مجرم باشیم، بقیه آیه رو شما بخون. این نه ترجمه نوشته که بی تردید او را جهنم است که در آن نه بمیرد نه زندگی یابد. کسی با خدا شوخی که نداره، شوخی خب گفته که چیکارش کنه؟ مگه خط بزنه چه بکنه؟ خب گفت تو دروغوی رفت اون طرف، فان له جهنم لا يموت فيها ولا يحيى. هر استدی فرمود با یه دونه گناه هم نیاد تو آخرت، مبهم وضع چی میشه. و من یعتهی مؤمنن، اگه در حالی که داری میمیری مؤمن باشی، اد عمل الصالحات پرونده پر عمل صالحه، فاولائک لهم الدرجات العلا جنات عدن تجری من تحتها الانهار خالدین فیها و ذلک جزاء من تزکا. این فرشته که برای قبض روح میاد، اینا پرونده ها رو متوجه هم، فرشته ها ردشون بالاست، وقت میفهمه که یعنی چه وضعی داره. نه به این جورا نزدی که اونجوری به شهادم بخواد بمیره جرم و فلان و من داشتم گوش میکردم، من خودم گوش میکردم، آقای خمینی داشت از تلویزیون صحبت میکرد. خب من شغلمه، من این مثلا فرش فروشه اگه آقای خمینی راجع به فرش صحبت کنه شیش گوشه نگاه میکنه که آقا راجع به فرش چی میگه. فرمود در قیامت دو رکعت نماز، یک رکعت نماز واجب تو پرونده نباشه میبرن جهنم. گفت دیگه حالا خب صدا سیما هم داره این صدا ها رو، فرماشاشون هم چاپ گاهی چاپ کردن. خب گفتی خود چه هم حواسش نیست، خدا رو از همه راهمین نمیدونه، از این لغت ها که شیطون اومده برای بدبخت کنه. همه هر که بلده که بودیم با خمینی که چیز نمیخواد یاد بدیم، روایت رو گفته. بله امام باقر فرمودن عقربی در جهنم میاد قیامت، از تو جهنم میاد. اگر تو فضای شما، اونجا خیلی بزرگه ها، اگر تو فضای شما بیاد پایین بالای عقربه، زمین و آسمونتون رو پر میکنه، این ورونور بدن شرق و غربتون رو پر میکنه، یعنی خیلی بزرگه. به این فضا نگاه نکن، اونجا خیلی فضا ها بزرگ وحشتناک. جبرئیل های فرشته که چیکار داری برای چی آمدی؟ میگه من مأمورم چند دسته رو ببرم، مأمور چند دسته هستم.
تارک الصلاه ولو برکعت، تو پرونده نماز ولو یه رکعت نباشه مال من، مانع الزکاه ولو بحبت، هم خمس اینام که میگفتید داخل همین یه بخش زکات، یه حبه مال من، شارب الخمر ولو بقطرت، آق و والدین ولو بلحظت، بکن کارتون. فرمودن مثل خروسی مرغی که از لای شنها گندم جمع میکنه، جمع میکنه تو قیامت، وقتی برمیگرده صحرای قیامت خلوت میشه. ما شوخی با خدا چیز نکنید، ما بریم اونجا بی خود کی آقا اینه دیگه چه کنه؟ خمینه نگه اینو که یخشو میگیرن قیامت به کتک، که چرا بلد بودی نگفتی؟ خب بعد بگن به پرداخ، من برم خدا که کارش به من ربطی نداره. خب گفتن دیگه، میگه اینجا که میگه من یه طلب به اون مجرم من فهم الله و جهنم، میگه من جاب کردم، مگه خمینی جاب کرده این قرآن؟ مگه ما مولمون صد مولا نیست؟ خب چرا باور نمیکنیم؟ ما انقدر گاهی خریم و احمقیم قرآن قبول نداریم، افکار غلط خودمون رو قبول داریم. خدا ارحم الراحمین، خب خدا ارحم الراحمین آیه فرستاده که دروغ هم هستش. ببینید این خطرها هستش. اون آیه میفرماد که نه، خدا یمیز خبیث من الطیب، امتحان میاد، امتحان میاد، امتحان میاد. حالا حساب کتاب های الهی زیاده، میخوام اینا رو بگم که وحشتش انسان داشته باشه. توی این عروة الوثقی نوشته کسی که یه روز روزه بخوره همدی روزش بخوره، روح ایمان ازش بیرون میره، یعنی دیگه مؤمن نیستش. خطرناک اینا. بله نوشته دیگه. باز در بحث شراب نوشته، حالا شرابو که اینجا تو رساله فارسی هم نوشته که آقا اینا خیلی خطرناک، گناه های وقت گرفتاریم کسی نره بیرون بوده، اینا چیزهای عجب غریبه. بله این احکام شراب تو رساله هم بند خدا برشن دوست. آشامیدن شراب 2633 2633 شراب حرام و در بعضی از اخبار بزرگترین گناه شمرده شده. سبحان الله. اگر کسی آن را حلال بداند، در صورتی که ملتفت باشد که لازمه ی حلال دانستن آن تکذیب خدا و پیغمبره که کافر. از حضرت امام جعفر صادق علیه السلام روایت شده که فرمودن شراب ریشه بدیها، منشأ گناهان است. کسی که شراب میخوره عقل خود رو از دست میده، در اون موقع خدا رو نمیشناسه. شخص مست خدا نمیشناسه، از هیچ گناهی باک نداره، احترام هیچ کس رو نگه نمیداره، حق خیشان نزدیک رو رعایت نمیکنه. یه نقلی درست کرده بودن، میگن شیطان اومد به یه نفر گفتش که چاره نداره، یا باید با ننت زنا کنی یا باباتو بکشی یا این شراب رو بخور. گفت نه، من با ننم زنا نمی کنم، بابا هم نمی کنم. شراب خورد مست شد، رب با ننش زنا کنه، باباش مزاحم شد، بابا هر کش با ننه هم زنا کنه. شراب بدتر خطره در اون حالت، عقل نیست، خدا شناسی نیست، هیچ گناهی رو عبا نداره ازش، خب نکنه کسی. روح ایمان و خدا شناسی از بدن او بیرون می رود، یه مؤمن نیستش. روح ناقص خبیثی از رحمت خدا دور است در اون می ماند. خدا و فرشتگان و پیغمبران و مؤمنین او را لعنت میکنند. این رفته شراب خورده، 124,000 پیغمبر سر کار گذاشته، بیچاره حالا همه گرفتاری اینو لعنش کنند، اون لعنت کنند. اینا دروغ نیست اینجا. تا 40 روز نماز او قبول نمیشود. روز قیامت روی او سیاه است، زبان از دهانش بیرون می آید و آب دهان او به سینه اش می ریزد و فریاد تشنگی او بلند است. ببینید چه خبره. به رساله فارسی هم کار کشیدم. خب برگردیم دنبال بقیه آیه. و ما کان الله لیطلعکم علی الغیب، ما ها اون توانو نداریم، یعنی خیلی اطلاعات و بینش می خواد که چیزایی که غیب خدای و خیالمون بده گاهی ضرر داره، نفع نداره.
خیال نکنه بدون. حالا وقتی کلاس بالا بره و خدا بکره و بحث دیگری. نه اگه میخواست مطلع کنه میذاش جلو چش ببینه دیگه. ولکن الله یجتبی من رسله من یشا. بله انبیا به خاطر کار شغلیشون غیب خدا بهشون یاد میده چون کارشون اختزا میکنه. شما نتیجه آزمایش خونتو گرفتی وضع یه جوریست که حاضر نیستی حتی زنت بفهمه حالا نراحتی و اینا وضع خراب، ولی دکترت میبری جلوش، اون باید بدونه چون تو رو معالجه باید بکنه. انبیا معلمین هن مربی هن، اونا باید بدونن اینا رو. اون غیر از این حتی شما بوده بعد میدونن مطالب و اینا رو یه مقداری که خدا بهشون داده، اونم شغلشون اختزا میکرده و کارشون. به من و شما میگن فآمنوا بالله و رسوله، به خدا ایمان بیارید، به پیغمبرام ایمان بیارید، به رسول ها. اینا کاراشون درسته، انتخاب شدن، همه کارا صحیحه. ان تؤمنوا و تتقوا شرطه، اگه ایمان بیارید و فرامین خدا رو ببرید بله اجر عظیمه دارید. بریم اون طرف پرونده درست باشه، خیلی اجر عظیم. یه عده نشسته بودن پا منبر ارسلی، برمیاد از این سخنه که این آدم خوب بودن همشون، فرمودن که اگه هر کدومتون الان بمیرید، هر کدوم با صحنه روبرو میشید که به هیچ وجه نمیخواد برگردید دنیا، چه خبر خدا میدونه. و اگر الان بدونید، الان که نشستید، چی براتون در آخرت آماده است، پا میشید در پا منبر من میری سر قبرستون زجه میزنید تا بمیرید، یعنی تا نمیرید ول نمیکنی خدا رو، گریه میکنی تا بمیرید. اینقدر خبره که اصلا اینجوری میخوای بری؟ میگم خوبه بلد نیستیم اگه نه بریم سر قبرستون. بله اون ور برا آدم خوبا خیلی خبره، خیلی خب. حالا این کلا تموم بشه، این که چیزا امتحانا هم میرسه، وقت خودش میرسه میرسه، ولی اون پرونده رو درستش کنید. بعد پرونده ما خودت دیگه، خراب نکن، خیلی خوبه، خیلی. اگه پرونده درست باشه هر وقت دیگه خداوند بخواد ببره چه. یه مطلب دیگه که در کار اینه که من و شما خودمون رو دوست داریم، این که شک نیست، دوست داریم. یه عده‌ام هستن مقدارای من و شما رو دوست دارن، حالا به هر علتی، لکن شدت محبتی که 14 معصوم به ماها دارن خیلی بیشتر از خودمونه، خیلی. مثل شدت محبتی که شما به بچه کوچیک شیرخورت داری، اون درک نمیکنه ولی تو خیلی دوستش داری، اون دریافت نمیکنه فعلا. حالا تو دو سه چهار سالم که دریافت نمیکنن، حالا خیلی خیرشو میخوان، خیلی. اون من خود خدا از همه بیشتر و ارحم الراحمین. این خدا خوب تنظیم میکنه، خوب بیشترین خیر رو میخواد، بیشترین خیر رو میخواد. تو امتحانات دیگه باید این امتحانات صحیح داده بشه. اگه بخواد سر کلاس امتحان خدا بیاد یواشه که قلم رو از تو بگیره سوال رو خودش بنویسه، که این امتحان تو نیست، امتحان خدا میشه، غلط میشه پرونده، نمیتونه این کار رو بکنه، باید اختیار با خودت باشه. ولی میخواد خوب به امتحان بدی، دوست داره، ناراحته که نمیخواد واقعا که کسی رفوزش. زمانای سابق حالا چون مثالا مال اون زمانا بوده، بعد تو اون شرایط واقع بشیم، سفر که میرفتن اون را اون حوالی شطور اینا داشتن، شطور چیز خوبیست برای سفرهای بیابونی ها، خیلی تحمل تشنگی داره، را زیاد میره، چه چه حالا اون وقت با اونا میرفتن دیگه، بار و زندگی و اینا، روش هم کجاوه میبستن، اتاقک درست میکردن، میخوابیدن بالا. یه دونه از شطورها یا چند تاشون مال قضا بودش، قضاها بالاخره تو راک چلو کبابی و رستوران نبوده، خب باید قضا بخورن ببرن همراشون، آب ببرن، قضا ببرن. شطورها بارش قضا. ما پیغمبر مثال زد رو منبر برای مردم، فرمود که کسی یه شطور، حالا یه دونه فرمود، یه دونه شطور قضا روشه، آب و غذاها روشه، شطورهای دیگه خوبی چند داره، میره مسافرت، شب شده، میخوان مثال درست کنه، شب به شدت تاریکه، هیچ دید نداره،
جاده هم جاده صافی نیست، پاتو برمیداری نمیدونی جلو پات دره 2000 متریست یا کوهه، نمیدونی یا انقدر خطرناکه یا میخوری نمیشه صاف را رفت، قدم به قدم ذره به ذره که نیفتی نخوری به جایی و داری از شدت تشنگی و گرسنگی میمیری. مثال در درست بگیرید، مثاله میبینی شطرت هم گم کردی، شطر قضا تو توی همچه بیابونی چجور از کجا بریم، دید نداره شطور، بیابون هم صاف نیست، الان داره میبینیم یه لحظه یه ذره آبی چیزی، یهو دستت برسه به یه چیزی ببینی همون شطور قضاته، چقدر خوشحال میشی شما. خدا بیشتر خوشحال میشه بنده گناهکارش سمتش برگرده، بیشتر خدا خوشحال میشه که بنده گناهکارش سمتش برگرده، چون دوستش داره. بیا بابا از دست میده همه درجات و چی، ما تو خودش باید برگرده، انقدر مایل خوب بشن مردم برگردن توبه کنن. این مثال پیغمبر چه مثال شما برو یاد بده پیغمبر، از اون مثال بهتر اون زمان پیدا نمیشود که شدت خوشحالی یه نفر که خدا از این خوشحال تر. مثلا تا حالا دروغ میگفتی تصمیم بگی دیگه نمیگم، دیگه دروغ نمیگم، تصمیم باید جدی تصمیم گرفت و حسفش کرد دیگه، غیبت نبکن دیگه، به نامحرم نگاه، هر گناهی دیگه بالاخره دیگه نمازم رو میخونم دیگه، روزه میگیرم دیگه فلان. ببینید اینو باید تیش بکنید و خدا هم پشت خط هست با همه مهربانیش هست، بخونده خودمون باید بکنیم. تنبه میده، بله تنبه خدا میده، تذکر میده، ناراحتی پیش میاد، گرفتاری پیش میاد، مثلا بشر خیر سلام بزن اونا تحمل میکنن، نمیخوان درست بشن، بعضی هم درست میشن، بعضی هم نمیخوان، بعضی هم افراد مختلف. خیلی برا خدا سخت کسی بره جهنم، چون نمیخواد اینا برن جهنم، خودشون رفتن. ببین اون نمیخواد، شما راضی بچه ضرری بهش بخوره، ما همه مخلوق او هستیم. جناب یونس نبی گرفتار امتش شد، چه نفرین کرد امتش حضرت یونس. امتش خدا در سوره وصافات خبر داده که 120,000 تا بود، مئت الف او یزیدون آیش عددشون بده، اومد تو روایت هم 120,000 تا. این آخرش نفرین کرد و بنا شدش که این همه عبن برن، چون زمین و آسمان همه عذاب می شده عبن می رفت. این داستان مفصلی داره، ریزکاریاش و مطلبش، مطلب بعد خیلی صحبت بکنیم روشن بشه. حالا یکی انبوریداش بودش روبیل، حالا اون رهبری کرد و مردم رو چی کرد، چی کرد؟ توبهشون داد خلاصه، در حالی که عذاب داشت می برد توبهشون داد و خدا پرستشون کرد و خدا هم عذابو برداشت و گفتش که فقط جناب یونس رو پیدا کنیم و بهش ایمان بیاریم و بگو که بعدن که یونس اومد هم تو ایمان آوردند و چقدر خوب زندگی کردند. اینجوری شده کارشون. جناب یونس وقتی فهمید قومش میگردن دنبالش و عذاب برداشته شده، نفهمید که به خاطر توبه برداشته شده، فکر خدا هم تو عذاب نکرده، چون بهش گفتن تهدیدش میکردن، گفت پر خودش که عذاب که برداشته شده اینا تا حالا من پر اینا دروغو نبودم، حالا که دیگه اینم اضافه شده برسن تیکه پاره هم بکنن، فرار کرد از باب این که فکر میکرد اینا خشمناک میگردن و منبالش بکشندشون، خیلی تهدید کرده بود. رفتش، حالا رفت و گرفتار شکم ماهی شده، چه و چون داستان ها تا ماهی انداختش بیرون. یه هفته کنار دریا رو شنا، بدنش جوری شده بود، چون مثل که نم چقدر سه شبانه رو چقدر تو بدن ماهی بوده، بعد دهن ماهی حالت اسیدی داره مثل که پوستش کنده شده باشه، انقدر پوست به هم ریخته بود، خیلی سخت، که خدا براش کدو خلق کرد و گفت بخور و بعد برگاش رو بدنش رو پشه ها اذیت نکن، جون بگیره پاشه بره. این وقتی که جون گرفت، یه هفته گرفتار بود دیگه، میتونست پاشه بره، بهش گفت خدا که پاش برو قومت منتظره تنزو بینم. روز هفتم دیدیم برگای کدو که آمده رو بدنش، میگن برگ کدو بیاد یه جایی پشه نمیاد، حالا چه خاصیتی داره که پشه ها نشینن اذیتش. این دید برگا دارن همچی پژمرده میشن،
خیلی افسرده شد با اینکه احتیاجش برداشته شده بود، میدونست مثلا دو سه ساعت دیگه باید بره، مثلا دلش مخواست حالا اینه چرا پنج مورد داشته. خدا وحبش فرستاد یونس چند تا برگ کدو که من برات خلق کرده بودم ازش استفاده هم میبردی، در استفاده هم دموم میشه، به قدر دو سه ساعت هم اینا کارهایی برات دارن. در این حال از پنج مورد شدنش مایوسی ناراحتی، دلت نیم از 120 هزار نفر رو نفرین کرده من با آتیش بسوزونم، دلت نیم ما برای برگ کدو در این قصه میخوریم. بعد گفت یونس میدونی چرا دلت نسوخ؟ برای اینکه خلقشون نکرده بودی، چون نیافریده بودی دلت نمیسوخت. من خلقشون کردم. ببینید یه همچین بساطی بود از خدا برند اینجوری. خب بله میخواد خود خدا. بعد ببینید چقدر قصه بخوری من، چقدر که چجور بشر با یه همچین خدای مهربانی و همه این چیز که خوب بشه خوب بشه، میتونه اختیاره دیگه به انتخاب غلط و بد و اینا تعمد البته تعمد بد خودشونو جهنمی میکنن، خدا به داد برسه. حالا چون آیه پشتش کمی ارتباط داره با آیه بالا، میفرماد لا یحسبن الذین یبخلون، اینه که من پول بهشون دادم امکانات دادم به ما آتاهم الله، حساب نکنن وقتی به مردم نمیدن، حالا چه واجبش چه مستحبش، من از فضلم بهشون دادم، خیال نکنن این بخل خیرشونه، نمیدن شر براشون، تکلیفتون انجام بدید. و توقعون ما بخلو به یوم القیامه، قیامت تموم به اینا رو طوق میکنن، گردنتون عذابتون میکنن. لله میراث و ثبابات و الارض، زمین آسمان آخرش به خدا میرسه، ما میری همه و الله به ما تعملونه خبیری، حالت خیلی بد بشرها رو میگه. به چی دل خوش میکنی؟ تو میری و مخ اینا بندگی نکردی گرفتاری برات میشه. تو این رساله ها نوشتن اگر یه وجب از زمین، تو رساله فارسی هست تا احکام قصب، یه وجب زمین قصب کنه قیامت اون ری وجب رو تا اعماق زمین توق میکنن گردنش میدسن، با این عذاب وارد قیامت میشه. خب قصب نکنه زمین برد. اللهم صل علی محمد و آل محمد.